خب پیام سرور دولت که هم مسئله ماه دکبر به مجلس عالی پیشنهاد می شود واقعا یک راهنمای زندگی هر یک ساکن کشور می باشد. زیرا سرور دولت در هر یک ساحه، چه ساحه اجتماعی و چه ساحه اقتصادی و چه ساحه فرهنگ و معارف و چه ساحه تندرستی استاده میگذرند و مشکلات هر یک ساحه را به طور کامل بررسی میکنند و پیشنهاد میکنند بهر رفع این مشکلی ها، اندیشه های خود را بهر رفع این مشکلی ها پیشنهاد میکنند یک دورنمای رشد را. و پیام امساله نیز از پیام های قبلی به کلی فرق میکرد. پیام امساله سرور کشور من فکر میکنم که بیشتر و بیشتر به ساحه معارف ربط داشت، یعنی که آنها تمام مشکلات ساحه معارف را از سر نو دیده بر آمدند، مخصوصا به آموزگاران مکتب عالی که امروز در کشور ما فکر میکنم که قسمی از همه زیاد را ساحه معارف تشکیل میکند. قید کردند که بسیاری از آموزگاران مثلا مواد درسی یا که همان مواد تعلیمیشون نسبتاً کهنه‌تر شده است. من فکر میکنم این هم یک مشکل داغی روز است و ما آموزگاران باید که کوشش کنیم که جامعه که هر قدر پیش می رود ما نیز از جامعه خفا نمانیم. هر روز به میدان علم و تکنیک یک پیشروی، یک نوگانی، یک دیگرگونی وارد می شود. ما نیز باید کوشش کنیم که از این پیشروی ها خفا نمانیم، زیرا جوان امروز از جوان 5 سال قبل، 10 سال قبل، 20 سال قبل و کلی فرق می کند و ما کوشش کنیم که از جوانان در پیش باشیم تا یک چیزی در کاری برای آنها داده توانیم. و در روند تعلیم نیز از تکنولوژی معاصر باید ثمرناک استفاده بریم. و جبهه دیگری، برتریت دیگری این پیام از پیام های قبلی در آن است که مزد معاش کارمندان ساحه معارف، مزد معاش کارمندان ساحه حفظ حقوق رو بالا برداشتن و من فکر میکنم که بالا برداشتن مزد معاش نیست، باز هم معارفچیان رو، باز هم نفرانی که در کارمندان حفظ حقوق رو بلند میکنند برای آنه که از کمر همت ببندن بهر پیشرفت و شکوفایی این سرزمین.